کرده است. آقا جان، برادر، خواهر، همون زهرایی که علی گفتا 6 نفر در این دنیا آمدن از نظر محبت، عشق، دیگر چشم این دنیا مثل این 6 نفر رو نخواهد در خود دید از نظر محبت. یکی از اونها پدر و دختر، پیامبر و فاطمه زهراست. چقدر اینا با هم دوست بودن، چقدر اینا بینشان محبت حاکم بودا، که هر باری که پیامبر می آمد خانه دخترش فاطمه زهرا، همه ما شنیدیم پیامبر چی میکرد؟ پیامبر دست دخترش زهرا را میبوسید. پیامبر سینه دخترش زهرا را میبوسید. شیخ جعفر ششتری میگوید میدانید مردم چرا پیامبر این کار را میکرد؟ پیامبر میدانست که این دست به ضرب تازیانه میشکند، ورم میکند. جعفر ششتری میگوید این سینه بین در دیوار شکافته میشود. خدا میداند این دختر و این پدر چقدر هم دیگر را دوست داشتن. وقتی که پیامبر رحلت میکند، رابی می روایت داریم که دیگر تبسم به لبان فاطمه زهرا دیده نشد، ای گریه می کنن. گهی در احد، گهی در بیت الاحزان گریه می کرد زهرا. آنقدر زهرا گریه کرد که مردم مدینه آمدن شکایت کردن پیش علی. علی جان به زهرا بگو یا شب گریه کند روز آرام بگیرد، یا روز گریه کند شب آرام بگیرد. پیام مردم را علی به زهرا رساند. چه گفت زهرا به علی؟ علی جان بگو به مردم بی وفای مدینه دیگر طول نمی کشد که من با پدرم ملحق می شوم. دیگر از دست گریه من راحت می شوی. دیگر دلها را روانه کنید مدینه حاجت مندان گرفتاران. یا رسول الله، یا زهرا، ما همه غریبی، ما همه حاجت مندی گرفتاری. یک نظری لطفی، یک نظری مرحمت به این مجلس ما به نماز را جان. من گرچه سیه رو بدم زهرا، مسکین درد بوده و هستم زهرا. ای گوشه چادرت مرا دست آبی، دامن مکز ذکرم دستم زهرا. دلم به یاد مدینه بهانه میگیرد، سراغ باغ گل را شبانه میگیرد. چه حکمتی چنام فاطمه آید، دلم برای گریه بهانه میگیرد. چرا مادر پسر نمی آید؟ هر کجا
مجلس متوفا برگزار می شود. دم در مسجد بستگان فرزندان متوفا می هستند تا اونایی که تسلیت گویان بیرون می شود. خوش آمد می گویند قربان غصه های دلت برن امام زمان. شیخ عبدالزهرا می گوید یک شبی امام حسین را در خواب دیدم، حاجت مندا از من گله کرد چرا روزه ما را نمیخوانی؟ گفتم آجا یا ابن رسول الله به خدا یک عمر است من روزه شما را میخوانم، یک عمر است که روزه خان شما هم. صدا زد امام حسین منظور از روزه و مصیبت اون مصیبتی است که در زمان طفولیت به ما رسیده است. کدام مصیبت یا ابن رسول الله؟ صدا زد وقتی که دشمن آمد حمله کرد به خانه ما، در به خانه ما را سوزاندن. مادرم زهرا بین در و دیوار بیهوش به زمین افتاد. از اون طرف پدرم علی را کشان کشان می بردن به سوی مسجد. ما کودکان چه کنیم؟ به داده به داده مادر مظلوم من برسیم، یا پدر من علی را کمک کنیم، کمک کنیم. علی چه میگوید؟ علی علیه السلام میگوید تو میبینی مرا نسألك وندعو باسمك العظيم الأعظم الأزل أجل الأكرم بحق فاطمة الزهراء وأبيها وبعدها وبنيها سيما مولانا صاحب الزمان. يا الله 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 الهی آمید به حق محمد و یا آلی و به حق علی و یا فاطمه و به حق فاطمه و یا محسن و به حق الحسن و یا قدیم الاحسان به حق الحسین. پروردگارا کریم و رحیم این قلیل توسلات از ما قبول بگردان. پروردگارا ما را تا نیامرزیده از این دنیا مبر، دست ما از دامان اهل بیت کم و کوتاه مگردان. گذشتگان ما، پدران ما، مادران ما غریق دریای رحمتت گردان. سینه سوزان سینه زنان من را به آتش مسوزان، حوائج مشروعیشان را برآورده به خیر بگردان. عواقب امور همه مسلمین، عواقب امور این جمع را ختم به خیر بگردان. اسلام مسلمین عزت عنایت فرما، کفار مشرکین نابود گردان. شهدای ما درجاتشان عالی است متعالی گردان. شهدای ما با شهدای کربلا محشور گردان. جوانان ما را از شر شیاطین، از
شر دشمنان در پناه حفظ بگردان، لحظه ما را به خود ما و مگذار. اتحاد و هنگی و انسجام بین ملت ما و مردم ما لطف و مرحمت بفرما. گناهان ما بریز، آبروی ما مریز، سفر مسافرین بی خطر گردان، عرض مقدوسین ادا فرما. مرزای اسلام و مسلمین، مرزای منظور، برادر عزیز ما، برادر بزرگوار ما حاجی کاظم را شفای عاجل عنایت فرما. خدمت گزاران به اسلام و مسلمین، حوزات علمیه، علمای اعلام، مراجع بزرگوار ما، اخصن حضرت آیت الله العظما محقق کابلی را در پناهت حفظ بگردان. قلب آقا امام زمان از ما خوشنود گردان. تعجیل برای فرجش لطف و مرحمت بفرما. نثار ارواح طیبه شهدا، آمرزش اموات اموات این جمع، رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.